به نام خدا، عرض سلام و احترام خدمت همه علاقه‌مندان به زبان انگلیسی. میلاد جلالی هستم، مترجم و مدرس زبان انگلیسی. در این فرادرس قراره که فصل‌های 1 تا 4 کتاب معروف و ارزنده آکسفورد و اسکیلز رو با هم دیگه کار کنیم. بریم سراغ درس اول. meaning and style. معنا و سبک و سیاق. asking about meaning. اینجا می‌خوایم ببینیم واژه‌هایی که مرتبط با معنا و سبک و سیاق هست چی هستن. Other words, phase and state synonymous. مثلا میخوایم دو تا واژه رو بررسی کنیم، ببینیم این دو واژه با هم دیگه مترادفن یا نه. میشه از این جمله استفاده کرد. Synonymous به معنای مترادف. In one sense, they're interchangeable. They both mean a particular point in a process. Sense اینجا به معنای معنا هست. میگه از یک جهت یا از یک معنا با هم دیگه مترادف یا تعویض پذیر هستن. یعنی میشه یکی رو جای اون یکی به کار برد. Interchangeable به این معنی است. It's a bit ambiguous to say she's a good student, isn't it? فرض کنید که یکی از یه واژه استفاده میکنه که میتونه بیش از یک معنا داشته باشه. ما میتونیم بیش از یک برداشت ازش داشته باشیم. اون جمله یا اون واژه مبهم هست. تو انگلیسی میگیم ambiguous. میگه وقتی که یکی میگه she's a good student، این جمله مبهمه. چرا؟ چون که you can interpret it in different ways. میشه به چند شکل برداشتش کرد، تفسیرش کرد. Interpret به این معنا است. Good can mean well behaved or hard working. چون که واژه خوب هم به معنای خوب از لحاظ شخصیتی و هم به معنای سخت کوش بودن است. یعنی تو فارسی هم وقتی میگیم این دانش آموز خوبه، مشخص نیست آیا درسش خوبه یا از لحاظ شخصیتی و رفتاری دانش آموز خوبی است. The meaning of wrapping paper is transparent, isn't it? حالا یه زمان هست معنای یک واژه شفاف، واضحه. اون موقع از واژه transparent استفاده میکنه. میگه معنای واژه کاغذ کادو wrapping paper شفاف، واضح. اینطور نیست؟ اون هم میگه بله. It's self-explanatory. Self-explanatory یعنی خود بیان، چیزی که خودش مفهوم خودش رو به خودی خود میرسونه، نیاز به توضیح نداره. Self-explanatory به این معنا هست. Just paper for wrapping presents and stuff. کاغذی که برای کادو کردن کادو، هدایا و سایر چیزها استفاده میشه. Can you give me a more precise definition of soul? Well, it's virtually the same as spirit. Precise به معنی دقیق هست. وقتی دنبال تعریف دقیق یه واژه باشیم، میشه گفت I'm looking for a precise definition of X word. دنبال تعریف دقیق یک واژه هستم. اینجا میگه میشه تعریف دقیقی از واژه soul بدی. میگه خب تقریباً virtually مثل واژه spirit هست. The part of you that's believed to exist after you die, but it can also mean your inner character. میگه spirit هم به معنای روح هست و هم به معنای ذات، باطن یا طینت. واژه اولمون sense, the meaning of a word or phrase. معنا یا مفهوم یک چیز. Example, the packaging is green in both senses of the word. در زبان انگلیسی واژه green هم به معنای سبز هست، هم به معنای سازگار با محیط زیست. اینجا میگه بسته‌بندی، packaging به معنای بسته‌بندی. بسته‌بندی اون آیتم، اون کالا سبز هست. In both senses of the word. یعنی از هر دو جهت، از هر دو معنای این واژه سبز هست. یعنی هم رنگش سبز است و هم سازگار با محیط زیسته. Which senses of the word nice do you mean? گاهی پیش میاد مثلا در زبان فارسی یکی از واژه شیر استفاده میکنه. شیر بیش از یک معنا داره. میخوایم از یکی بپرسیم کدوم معنای شیر منظورته. میشه از چنین ساختاری استفاده کرد. Which sense of the word X do you mean? به جای X میشه واژه مد نظر رو قرار داد. Interchangeable, able to be exchanged with each other without making any difference or without being noticed. چیزی رو با چیز دیگه‌ای عوض کردن یا جابجا کردن. Interchangeable یعنی قابل تعویض، تعویض پذیر. Superficially, these definitions might seem interchangeable, but they are not. Superficially یعنی علی الظاهر، از روی ظاهر ممکنه که این تعاریف رو بشه به جای همدیگه به کار برد. ممکنه که این تعاریف مترادف همدیگه باشن، ولی این چنین نیست. Ambiguous, having or expressing more than one possible meaning. واژه‌ای که بیش از یک معنا داشته باشه. مبهم، دو پهلو، دارای ایهام. The wording of the agreement is ambiguous. Wording یعنی جمله بندی یا ادبیات. میگه جمله بندی یا ادبیات این قرارداد agreement مبهمه یا دو پهلو است. Interpret. Interpret یعنی برداشت کردن، تفسیر کردن.
to decide what the intended meaning of something is. Example, a jury should not interpret the silence of a defendant as a sign of guilt. jury به معنای هیئت منصفه میگه هیئت منصفه نباید سکوت یک متهم رو نشانه گناهکار بودنش بدونه. اینجا interpret به معنای دونستن یا تفسیر کردن است. Transparent of meaning easy to understand. وقتی که معنای واژه راحت باشه و راحت بشه مفهومش رو درک کرد میگیم transparent هست. واضح، شفافه. Example, I think we should try to make the instructions more transparent. میگه به نظرم باید سعی کنیم که دستورالعمل‌ها رو شفاف‌تر کنیم. Instruction به معنای دستورالعمل. متضاد واژه transparent میشه opaque. O-P-A-Q-U-E. یعنی مبهم، دارای ابهام. چیزی که شفاف و واضح نیست. Self-explanatory. Clear and easy to understand without needing any more explanation. چیزی که نیاز به توضیح نداره. خودش به خودی خود واضح و گویا هست. Example, the video controls are pretty self-explanatory. Control اینجا به معنای دکمه تنظیمات هست. میگه دکمه تنظیمات این دستگاه پخش ویدئو نیازی به توضیح ندارن. در واقع مفهوم این self-explanatory این هست و جز دسته‌واژه‌ای هست که معادل فارسیش از لحاظ ساختاری زیاد شبیه خودش نیست. Precise, exact and accurate. دقیق. There was a good turnout for the meeting. 12 of us to be precise. Turnout یعنی افرادی که در یک میهمانی در یک جلسه شرکت کردن. میگه تعداد کسایی که برای اون جلسه اومده بودن زیاد بود. اگر بخوام دقیق بگم 12 نفر. 12 of us to be precise. اون عدد و مقدار رو میاریم و آخر جمله هم to be precise اضافه میشه. مثال بعد Great precision is required to align the mirrors accurately. align یعنی در یک خط قرار دادن، همتراز کردن. میگه برای همتراز کردن این آینه ها با دقت زیاد accurately با دقت زیاد دقت و ظرافت زیادی نیازه. Great precision is required. Virtually almost گفتیم به معنای تقریبا. Example, virtually every organization, large or small, uses a logo to express its identity to the public. میگه تقریبا هر سازمانی بزرگ یا کوچک از لوگو برای نشان دادن شخصیتش به مردم استفاده میکنه. Express its identity. نشان دادن هویت یا شخصیتش به مردم. Explaining meaning and style. خب در این جدول در سمت چپ واژه داریم. در ستون وسط مثال و در ستون سمت راست معنا و تعریف اون واژه. Irony و صفتش ironic. یعنی چیزی که همراه با طعنه و کنایه هست. در مثال ببینیم Thank you Sam, she said with heavy irony. In fact, Sam had hardly helped at all. یه زمان هست یه شخصی قراره که به ما در انجام یه کاری کمک کنه اما دست به سیاه و سفید نمیزنه و ما با طعنه با کنایه بهش میگیم خیلی ممنون، تشکر، لطف کردی، اما با کنایه هست. Irony. She said with heavy irony. از irony به معنای کنایه است. The use of words to say the opposite of what you mean, often humorously. A trace or hint of irony. اینجا با collocation سر و کار داره. میگه میشه از واژگان trace یا hint of قبل از irony استفاده کرد. Sarcasm و sarcastic. این هم به معنای طعنه و کنایه است. I've broken your CD. Oh, that's just great. Was a sarcastic reply. یه شخصی میگه CD تو شکستم. اونم میگه اوه چه عالی. Was a sarcastic reply. پاسخ طعنه‌آمیزش، کنایه آمیزش به این صورت. The use of words to say the opposite of what you mean in order to be unpleasant to somebody or make fun of somebody. اینجا فعل make fun of somebody. یعنی کسی رو دست انداختن، سر به سر کسی گذاشتن. مترادفش هم میشه poke P-O-K-E fun at somebody. دقت کنید poke fun at حرف اضافی at داره اما این هست make fun of somebody. Figurative. Slang is used figuratively in the sentence. Figurative یعنی مجازاً به صورت استعاری. مثلا واژه slim معناش یعنی لاغر اندام، کسی که چاق نیست، اندام لاغری داره. اما وقتی که بگیم یه شرکتی یا شرکت‌هایی slimmer than they were، وقتی چنین کاربردی داشته باشه، اینجا دیگه slim به معنای لاغر نیست، یعنی ما اون معنای ظاهری واژه رو مد نظر نداریم، به صورت استعاری استفاده کردیم. اینکه خیلی از شرکت‌ها نسبت به قبل، نسبت به اون چیزی که قبل‌تر بودن، به صورت استعاری یا مجازاً آب رفتن، یعنی کوچکتر شدن. پس figuratively یعنی مجازاً.
of words not used with the literal meaning. literal یعنی تحت لفظی. literary به معنای ادبی. heart can be used in a literary way. یه واژه heart که به معنای دل و قلب هست میتونه شکل ادبی هم به کار بره. برای مثال she put her hand on her heart یعنی دستش رو گذاشت روی سینه‌اش یا روی قلبش. در فرهنگ و زبان فارسی هم چنین چیزی هست. مثلا شخص میخواد برای ادای احترام یا برای اینکه صداقت و درستکاری خودش رو نشون بده دستش رو روی سینه‌اش میذاره و برای مثال سوگند میخوره، قسم میخوره یا عرض ارادت و احترام میکنه. Used of the kind of language defined in stories and poems. این زبان ادبی معمولا در داستان‌ها و شعرها کاربرد داره. Disapproving. The dictionary marks stupid as disapproving. واژه disapproving معمولا در فرهنگ‌های لغت پیدا میشه. یعنی ناشایست یا ناپسند. مثلا واژه احمق واژه ناشایست و ناپسندی است. در فرهنگ لغت به این صورت می‌نویسی ابتدای اون disapproving یعنی نباید این واژه رو به کار برد. Often used in dictionaries showing that something is bad or wrong. Old-fashioned. Spiffing means great but it's very old-fashioned. یه سری واژه‌ها هستن که قدیمی‌اند، منسوخ شدن، دیگه کاربرد ندارن. به اینا میگیم old-fashioned. مثلا واژه شوخ در زبان فارسی قدیما به معنای چرک بوده اما الان معناش فرق کرد. No longer modern or fashionable. و مترادف‌هاش dated. و اگر واژه همچنان در حال استفاده باشه و کاربرد داشته باشه میگیم it's still in current use. همچنان کاربرد داره. Slang. In slang, wicked means very good. slang یعنی اصطلاحات بسیار عامیانه، کوچه خیابانی. میگه واژه wicked در زبان عامه یا خیلی عامیانه به معنای خیلی خوب است. Very informal words which are not suitable in formal situations. واژه بعدمون pejorative. pejorative یعنی زشت، ناپسند، توهین‌آمیز. His pejorative comments about my essay upset me. یه حرفا یا نظرات توهین‌آمیز یا زشتی که در مورد مقاله من زد منو ناراحت کرد. upset فعل هست به معنای ناراحت کردن. formal. FML. در فرهنگ‌های لغت FML وقتی می‌بینیم یعنی اون واژه رسمی هست. expressing disapproval or criticism. مترادفش هم میشه derogatory. معمولا در مورد حرف، واژه، جمله یا نظر گفته میشه که فلان حرف، فلان واژه زشته، ناپسنده، بی‌ادبیه. insulting و insult. insulting به معنای توهین‌آمیز، insult فعل هست در نقش اسم هم میتونه باشه به معنای توهین یا حرف بی‌ادبی. He called Mark an old woman. How insulting. میگه او به مارک گفت زن پیر. چقدر بی‌ادب. Rude or offensive. Deliberately or highly insulting. به معنای بی‌ادبی یا توهین‌آمیز. Using words in a new way. استفاده از واژگان به شکلی جدید. اینجا یه متن کوتاه داریم که در قالب اون قراره که یه سری واژه‌های جدید رو یاد بگیریم. As I crawled along the motorway, I was having second thoughts about staying with Marcus. فعل crawl وقتی که در مورد رانندگی صحبت میشه، crawl یعنی یواش حرکت کردن، آهسته آهسته روندن. motorway به معنای کمربندی یا بزرگراه است. میگه همینجور که داشتم توی کمربندی یا بزرگراه آهسته آهسته یا یواش یواش حرکت میکردم. I was having second thoughts. To have second thoughts about something. یعنی در مورد چیزی شک و تردید داشتن یا دودل بودن. میگه در مورد اینکه آیا با مارکوس بمونم یا نه دودل بودم، شک داشتم. I'd been in two minds about going in the first place. In the first place یعنی در وهله اول، باز هم اینجا مترادفش هست. دودل بودم، مردد بودم، شک داشتم که اصلا برم پیش مارکوس یا نه. But it was sweet of him to invite me. وقتی میگیم it is یا was sweet of someone to do something یعنی اون شخص به من محبت داشت یا لطف داشت، لطف کرد که فلان کار کرد. میگه ولی لطف کرد که منو دعوت کرده بود. It was sweet of him to invite me and I wasn't tied up. Tied up اینجا مترادف busy است. میگه منم دستم بند نبود، سرم شلوغ نبود. So I said yes. برای همین گفتم باشه. But now it dawned on me that he may have had an ulterior motive. Dawn on someone. یعنی یه دفعه فهمیدم، یه دفعه به ذهنم خطور کرد، یه دفعه شستم خبردار شد که ممکنه ulterior motive انگیزه پنهانی، ممکنه یه انگیزه پنهانی داشته باشه.
یعنی یه زمان شخص از شما میخواد که یه کاری رو براش انجام بدید و شما انجام میدید، اما خب بعدش میفهمید که شاید اون شخص از این درخواستش یک هدف دیگه هم داشته باشه، یک انگیزه دیگه هم داشته باشه. اینجا میگیم this is an ulterior motive، یعنی یک انگیزه پنهان، یه هدف دیگه پشت اون درخواستش یا کارش داشته. He wanted to go out with me. اینجا اون انگیزه رو میخواسته با من بیاد بیرون یا با من بیاد بیرون بگرده. How could I be so thick? Thick علاوه بر ضخیم به معنی احمق هم است. که چطور میتونستم اینقدر احمق باشم؟ Marcus was very nice, but a romantic relationship was the last thing on my mind. مارکوس آدم خیلی خوبی بود، ولی رابطه عاطفی رو اصلا من بهش فکر نمی‌کردم یا اصلا مد نظرم نبود. وقتی میگم something is or was the last thing on my mind، یعنی اصلا من به اون قضیه، به اون جریان فکر نمی‌کردم. چیزی نبود که من اصلا یه ذره بخوام بهش فکر کنم. How can I get out of this? I wondered. دیگه برام سوال بود که یا حیران بودم که چطور میتونم از این وضعیت در بیام. Just as the traffic started to speed up, something went into the back of me and sent the car flying off the road. Speed up یعنی سریعتر حرکت کردن. میگه همینجور که ترافیک سریعتر حرکت کرد، یه چیزی از عقب خورد به ماشینم و ماشینو پرت کرد به هوا. که حالا اینجا داره در واقع کمی اغراق میکنه. طبیعتاً خیلی باید یه ماشین به سرعت از عقب به ماشین دیگه برخورد کنه که ماشین پرواز کنه. اما اینجا منظورش این است که ماشین رو پرت کرد به کنار یا باعث شد که ماشین چپ و راست بشه و از مسیر خارج بشه. دقت کنید که اینجا گفته went into the back of me، یعنی نگفته my car. پس میشه به این صورت هم استفاده کرد. وقتی بخوایم بگیم یه ماشین از عقب زد به من. went into the back of me. Dazed but okay. I pulled my mobile out of my bag. dazed یعنی حیران، سرگردان. حیران و سرگردان بودم ولی حالم خوب بود. موبایلمو از کیفم آوردم بیرون. Is that you, Marcus? مارکوس تویی؟ Listen, you're not gonna believe this, but گوش کن، شاید باورت نشه ولی. You're not gonna believe this یعنی شاید باورت نشه. خب میام سراغ اولین واژه‌ای که در متن قبلی یاد گرفتیم. Crawl of a vehicle. Move very slowly. خیلی یواش حرکت کردن. The lorry crawled noisily up the hill. Hill اینجا به معنای تپه است. میگه اون کامیون یا ماشین بارکش پر سر و صدا یا با سر و صدا یواش یواش از اون تپه بالا رفت. Have second thoughts. To start having doubts about a decision you've made. یعنی آدم دو دل شدن، مردد شدن، به تصمیمی که گرفته شک کردن. مثال You're not having second thoughts about getting married, are you? میگه در مورد ازدواج کردن یا متعهل شدن به شک و تردید که نیفتادی یا نظرت عوض که نشده. اینطور که نیست. Be in two minds. To be unable to decide about something. این هم باز مترادف اصطلاح قبلی است. Example I was in two minds whether or not to come this morning. میگه امروز صبح دو دل بودم که آیا بیام یا نیام. I was in two minds. Be tied up. Be busy and unable to do other things. Example I'm afraid we can't meet till Wednesday. I'm tied up on Monday and Tuesday. میگه متاسفم. I'm afraid وقتی که ابتدای جمله میاد عموماً به معنای متاسفم است یا متاسفانه نمیتونیم تا روز چهارشنبه با هم دیگه ملاقات داشته باشیم. روز دوشنبه و روز سه‌شنبه سرم شلوغه یا دستم بند، درگیرم. Dawn on. If a fact dawns on you, you understand it after a period of not understanding it. یعنی یه دفعه آدم به چیزی پی بردن، یه دفعه شستش خبردار شدن، یه دفعه معلوم شدن. مثلا قبل شدم نمیدونه فلان اتفاق افتاده، یه دفعه شستش خبردار میشه، متوجه میشه که موضوع از چه قرار بوده. Example It dawned on me that Joe had been right all along. All along یعنی از همون اول. یه دفعه فهمیدم که، یه دفعه متوجه شدم که جان از همون اول یا از همون ابتدای کار راست میگفت یا از همون اول حق با جو بود. Ulterior motive, a secret purpose or reason for doing something. گفتیم به معنای انگیزه پنهانی، یه دلیل مخفی، انگیزه مخفی. Example He claims he just wants to help Lisa, but they suspect he has an ulterior motive. میگه ادعا میکنه که فقط هدفش یا قصدش کمک به لیسا است، ولی به گمون هم یه انگیزه پنهانی داره، یه انگیزه مخفی داره. Thick گفتیم به معنای احمق، stupid. Example I told you not to touch that. Are you deaf or just thick? میگه بهت گفتم به اون دست نزن، گوشات نمیشنوه یا احمقی. Just thick.
be the last thing on somebody's mind. To be the thing that someone is least likely to be thinking about. گفتیم یعنی چیزی که اصلا آدم بهش فکر نمیکنه، اصلا مد نظرش نیست. Example, insurance was the last thing on my mind when we set off that day. یه وقتی که اون روز رو شروع کردیم یا اون روز به سفر رفتیم، یه ذره هم به بیمه اصلا فکر نکرده بود یا اصلا به بیمه فکر نکرده بود. Get out of something. Avoid doing something. Example, I think her backache was just a way of getting out of the housework. میگه فکر کنم کمردردش واسه این بود که بخواد کارهای خونه رو بپیچونه. Get out of something. یعنی یه کاری رو، یه چیزی رو پیچوندن. backache به معنای کمردرد. If I can get out of going to the meeting tonight, I will. میگه اگه امشب بتونم جلسه رو بپیچونم، این کارو میکنم. Send somebody or something flying. Make somebody move quickly and without control. گفتیم یعنی چیزی رو به هوا پرت کردن، پخش و پلا کردن، منحرف کردن. Example, I tripped going up the stairs and my books went flying. I tripped going up the stairs یعنی وقتی که داشتم از پله‌ها بالا میرفتم پام گیر کرد و خودم یا کتابام پخش و پلا شدیم یا رفتیم رو هوا پرت شدیم. You're not gonna believe this. Used to introduce surprising and often unwelcoming news. گفتیم یعنی باورت نمیشه که یا شاید باورت نشه که. You're not gonna believe this, but I just won the lottery. یه باورت نمیشه ولی همین الان توی قرعه کشی برنده شدم. Lottery به معنای قرعه کشی. Common verbs with less familiar meanings. خب اینجا در سمت چپ واژه داریم، در ستون وسط مثال و در ستون سمت راست هم معنا. واژه‌هایی که علاوه بر معانی رایجی که دارن، یه سری معانی کم کاربردتر دیگه هم دارن. Get something or somebody to do something. اگر همراه با اشیا بیاد به این صورت معنا میشه. مثلا I finally got the car to start. بالاخره ماشین رو روشن کردم. یعنی کاری کردم که ماشین روشن بشه. اما اگر همراه با شخص بیاد، انسان بیاد، به معنای متقاعد کردن است. I couldn't get him to leave the party. نمیتونستم متقاعدش کنم یا کاری کنم که از مهمونی بره. Make or persuade somebody or something to do something. Keep somebody going. We must eat the grapes they won't keep. به معنای موندن یا تازه موندن هست. میگه باید این انگورا رو بخوریم. نمیمونن یا تازه نمیمونن. به این معنا که خراب میشن. I have a sandwich that will keep me going until lunch time. میگه من یه دونه ساندویچ میخورم. این یه دونه ساندویچه تا وقت نهار یا تا زمان نهار منو نگه میداره. تا اون موقع منو سیر نگه میداره. Remain fresh معنای keep در این مثال هست و be enough for somebody until a later time برای مثال دومی هست. Put something. It's hard to put your feelings into words. میگه خیلی سخته که آدم احساساتشو به زبان بیاره یا در قالب زبان، در قالب کلمات، در قالب واژگان بیان کنه. I think I put it very well in her essay. میگه به نظرم توی مقالش حرفش رو یا سخنش رو خیلی خوب بیان کرد، خیلی خوب ادا کرد. پس put یکی دیگه از معانیش say or write something in a particular way. چیزی رو به حالت خاصی گفتن یا نوشتن. Push somebody. Some parents push their kids really hard. میگه بعضی از پدر و مادرها واقعا خیلی به بچه‌هاشون فشار میارن. مثلا خیلی تاکید میکنن که حتما باید موفق بشه، حتما باید فلان کار رو انجام بده. I need to push myself more at work. میگه سر کار باید به خودم بیشتر فشار بیارم یا به خودم بیشتر سخت بگیرم. Make somebody work harder. قسمت بعد leave something to or with somebody. We need to book a table. I leave that to you. میگه باید یه میز رزرو کنیم. book در نقشه فعل به معنای رزرو کردن است. این کارو میسپارم به تو. I leave that to you. حالا یه زمان خودمون از یه شخص میخوایم که یه کاری رو به ما بسپاره یا بسپارش به من. Leave it to or with me. I'll do that. بسپارش به من انجامش میدم. Allow somebody to take care of something. Make something. My watch says 10:20. What time do you make it? یه زمان است نگاه به ساعت خودمون میکنیم. مثلا میگیم آقا ساعت 10:20 است. حالا از یه شخص دیگه میخوایم تایید کنه. ببینیم گوشی اون یا ساعت اون چه ساعتی رو نشون میده. میگیم what time do you make it? ساعت تو یا مال تو چند رو نشون میده؟ چه عددی رو نشون میده؟ این یکی از معانیش است. معنی دوم he bought 10 more. I make that 25 now. دیگه 10 تا دیگه هم خرید.
پس الان جمعاً 25 تا داریم یا 25 تاش میکنن. مثلا شخص داره یه لیستی مینویسه از تعداد چیزایی که خریده. حالا یه شخص سومی 10 تا دیگه هم خریده. قبلش 15 تا بوده که 10 تا دیگه هم خریده. الان اینو مینویسم یا اینو میذارمش 25 تا. Think or calculate something to be a particular time or number. Bring somebody somewhere. It was the war that brought him to power. میگه جنگ بود که اونو به قدرت رسوند. اینجا brought گذشته فعل bring هست، یعنی رساندن. جنگ بود که اونو به قدرت رسوند. What brings you here? I've got a meeting. What brings you here? یعنی چی شد که بیای اینجا؟ چی باعث شد که بیای اینجا؟ من جلسه دارم. Cause somebody to reach a particular condition or place. Come with or come in. I'm sure the radio comes with batteries. میگه مطمئنم که این رادیو باتری هم همراهش هست یا باتری هم داره. یا مثلا شخص یه گوشی میخره، میگه مطمئنم که شارژرم همراهش هست. این همراه بودن رو یا داشتن رو با فعل come with میگیم. حالا مثلا میخوایم بگیم این صندلی 4 تا رنگ متفاوت داره. The chairs، این صندلی ها come in 4 different colors. 4 تا رنگ متفاوت دارن یا در 4 رنگ موجود هستند. Be sold or produced with a particular feature. Do for somebody or something. I peeled 6 potatoes. Will that do? یه 6 تا سیب زمینی پوست کردم. کافیه؟ پس do به معنای کافی بودن هم هست در نقش فعل. Will that do؟ یعنی کافیه، بسه. Be enough or be acceptable in a particular situation. Compound، اسامی مرکب، اسامی که از ترکیب 2 تا اسم یا 2 تا صفت تشکیل شدن. Compound nouns، اسامی مرکب. در سمت چپ تصویر سیم خاردار رو می‌بینید. Barbed wire، در واقع این اسم مرکب است. Barbed به معنای خاردار و wire به معنای سیم. Paper clips به معنای گیره کاغذ. Drawing pins که در فارسی معمولاً پونز گفته میشه. حالا میایم یک سری دیگه از اسامی مرکب رو با هم دیگه مرور میکنیم. در سمت راست اسامی مرکب رو میبینیم. Driving license. کل این 2 تا واژه روی هم دیگه یه اسم هستن که اسم مرکب نامیده میشه. An official document that shows you are qualified to drive. گواهینامه رانندگی. Birth certificate. شناسنامه یا گواهی تولد. An official document showing when and where you were born. Spare part به معنای قطعه یدکی. spare به معنای یدکی است. مثلا spare tire، لاستیک یدکی. A part for a car or machine to replace an old or broken part. Passerby به معنای رهگذر است. A person walking past a place by chance. Long weekend. A short holiday from Friday to Sunday or Saturday to Monday. Long weekend به معنای آخر هفته بلند یا طولانی مدت است. فرض کنید که روز شنبه هم تعطیل باشه. بنابراین وقتی که شخص روز پنجشنبه میره سر کار، علاوه بر جمعه، شنبه هم تعطیله. به این میگیم long weekend. Life expectancy به معنای میانگین طول عمر هست یا طول عمر. The number of years that a person is likely to live. تعداد سالهایی که انتظار میره یا احتمالش هست که یک شخص زنده بمونه. Shortcut که هم سرهم نوشته میشه و هم به صورت جدا. A path or route that is quicker than the normal way. به معنای میان بر است. پس اینجا ما اسامی رو میبینیم که مرکب هستن و از 2 تا اسم تشکیل شدن. Fancy dress به معنای لباس مبدل و مجلل است. برای مثال تعریفش اینجا گفته که clothes that you wear to a party to make you appear a different character. مثلا شخص صورتش رو گریم میکنه یا لباسای عجیب و غریب میپوشه، مثلا لباس بتمن میپوشه یا لباس مرد عنکبوتی میپوشه و در یک مهمانی حضور پیدا میکنه. لباسایی که لباس عادی خود اون شخص نیست، یه لباس خاص و مبدل است. Nursery rhyme، موسیقی کودکانه، آهنگی که برای کودکان پخش میشه یا شعری که برای کودکان هست. A short and usually very old song or poem for young children. Fruit or slot machine. A machine into which you put money in the hope of winning more back. دستگاه یا ماشین سکه‌ای هست. دستگاهی که در اون سکه میندازیم و سکه واردش میشه و اگه شانس داشته باشیم یه مبلغی رو میبریم، برنده میشیم یا یک کالایی رو به ما میده. اسلات به معنی شیار هست. وجه تسمیه اسلات ماشین همون شیاری است که سکه از داخلش عبور میکنه. Next of kin به معنای اقوام درجه 1 هست. مثل خواهر، برادر، پدر، مادر، فرزند و همسر. Your closest living relative, often used on official documents که معمولا در اسناد رسمی دیده میشه. Compound adjectives. حالا میام سراغ صفات مرکب.
واژه‌ای که اینجا با هم دیگه ترکیب شدن یک صفت رو میسازن. My cousin is very absent-minded. absent-minded از دو تا واژه تشکیل شده که روی هم دیگه یه صفت رو تشکیل میدن. My cousin، خب میدونید واژه کازین در زبان انگلیسی میتونه به پسرخاله، پسرعمه، دخترعمه، دخترخاله و غیره اطلاق بشه. میگه کازین من آدم حواس پرتی است. absent minded یعنی حواس پرت. He leaves things lying around and then gets panic stricken when he can't find them. panic stricken هم به همین صورت هست. یعنی کسی که آشفته است، سراسیمه است، دستپاچه است. واژه دیگه‌ای که همراه stricken میاد مثل famine stricken. مثلا famine stricken countries. famine FAMINE به معنای قحطی است. famine stricken یعنی قحطی زده. و همینجور وسایل روی زمین پخش و پلا میکنه و وقتی که نمیتونه پیداشون کنه آشفته میشه، سراسیمه میشه. My brother's pretty thick-skinned whereas I'm more sensitive. برادرم خیلی آدم سرسختیه، سخت جونیه یا پوست کلفته، thick-skinned. در حالی که من آدم حساس‌تری هستم. He often criticizes me in front of other people. I find this very off-putting and it makes me a bit tongue-tied. میگه اغلب جلوی بقیه مردم منو سرزنش میکنه. این کار از نظر من یک کار حالگیری است. I find this very off-putting. یعنی از نظر من این کار خیلی ضد حالگیری است و باعث میشه که یکم زبونم قفل بشه یا زبونم بند بیاد. tongue-tied به این معنی است. It was a last-minute decision, but we managed to get a cheap holiday in Spain. Last-minute decision. تصمیم لحظه آخری یا در دقیقه 90 تصمیم گرفتن. یه تصمیم دقیقه 90 بود. لحظه آخر تصمیم گرفتیم. اما تونستیم که یه سفر تفریحی ارزون یا کم هزینه توی اسپانیا جور کنیم. The area is quite built up, but the beach is lovely. وقتی یه منطقه‌ای رو با واژه built up توصیف می‌کنیم یعنی منطقه مسکونی، منطقه پرسازه، جایی که ساختمان‌های زیادی ساخته شده. این منطقه خیلی پرسازه است یا حالت مسکونی داره، اما ساحلش قشنگه یا دلپذیره. These boots are worn out now, but they've been incredibly hard wearing. این پوتین ها الان دیگه از بین رفتن، کهنه شدن. Worn out به این معنا است. اما واقعا فوق‌العاده با دوام بودن یا ماندگاریشون واقعا فوق‌العاده بالا بوده. Hard wearing یعنی با دوام، با ماندگاری بالا. My uncle's very narrow-minded. Whenever I visit him, the rows seem to be never-ending. It makes me very bad-tempered. Narrow-minded یعنی کوتاه فکر یا متعصب. میگه دایی یا عموی من بسیار آدم کوتاه فکر یا متعصبی است. هر وقت که میبینمش یا پیشش میرم، راو به معنای بگو مگو است. میگه بگو مگوهای بین ما تمومی نداره. Never ending یعنی بی پایان، بی حد. بگو مگوهایی که بین من و عموم یا داییم پیش میاد واقعا تمومی نداره. It makes me very bad-tempered. Bad-tempered یعنی عصبی یا بدخلق، بدعنق. و این کارش باعث میشه که واقعا اعصابم خورد بشه. Last minute گفتیم یعنی لحظه آخری، دقیقه 90. Happening at the last possible moment. Example: The attorneys hoped for a last-minute reprieve. وکلاش امیدوار بودن که لحظه آخر عفو بخوره یا بخشیده بشه. معمولاً reprieve در مورد حکم اعدام به کار میره. یعنی شخص قراره که اعدام بشه، مجازات بشه، اما لحظه آخر حکم عفوش صادر میشه و بخشیده میشه. علاوه بر بخشیده شدن به معنای به تعویق افتادن هم هست. یعنی ممکنه که حکم شخص به تعویق بیفته و بعداً اجرا بشه. If you want to avoid the last-minute rush, get your application in today. میگه اگه نمیخوای به اون شلوغی لحظه آخر برخورد کنی یا اگه نمیخوای به شلوغی لحظه آخر بخوری، همین امروز درخواستت رو بده. مثلا یه شخص کار اداری داره، میگه اگه نمیخوای به اون شلوغی لحظه آخری برخورد کنی یا به اون شلوغی بخوری، تقاضات و درخواستت رو همین امروز بده. Off-putting, of behavior, irritating or unattractive. در مورد رفتار آدما معمولا استفاده میشه. رفتاری که زشت است، آدمو دل سرد میکنه، معذب میکنه. What I found off-putting was the amount of work that you were expected to do. میگه چیزی که واقعا دل سردم کرد یا تو ذوقم زد، اون حجم کاری بود که از ما انتظار داشتن انجام بدیم. Tongue-tied, having difficulty in speaking, usually because of being nervous. کسی که به خاطر اضطراب یا به خاطر ترس زبانش بند اومده یا قفل شده. I was practically tongue-tied. میگه عملاً یا رسما زبانم بند اومده. نمیتونستم حرف بزنم. Worn out, no longer usable because of too much use. Worn out یعنی چیزی که دیگه کهنه شده، از بین رفته بر اثر مصرف زیاد. Example: My jeans are almost worn out
because I worn them so much. جینز به معنی شلوار جین است. میگه شلوار جینم دیگه تقریبا از بین رفته، کهنه شده، پاره و پوره شده، چون که خیلی زیاد پوشیدمش. دقت کنید که شلوار در زبان انگلیسی اسم جمع است. برای همین اینجا جینز رو داریم که حالت جمع داره و از ضمیر them استفاده شده. Hard wearing, remaining in good condition for a long time. به معنای با دوام یا با ماندگاری بالا. It's strong and hard wearing, which makes it suitable for use in a number of areas. اون کالا اون جنس محکم و با دوامه و همین باعث میشه که بشه ازش در جاهای مختلف یا جاهای متعددی استفاده کرد. Spotlight, adjectives with mind. در قسمت spotlight یه نکته رو در مورد کاربرد واژگان با هم دیگه بررسی میکنه. گفته صفاتی که همراه پسوند minded میاد، مثل narrow minded, not willing to listen to the ideas and opinions of others. کسی که نمیخواد به حرف و نظر بقیه گوش بده و حرفشون رو قبول نداره بهش میگیم narrow minded. آدم کوتاه فکر یا متعصب، کسی که ذهنش بسته است. مترادفش میشه bigoted، به همین معنی است، یعنی آدم متعصب. و اما متضادش broad minded، آدم روشن فکر، آدمی که ذهنش باز هست، یا open minded، آدم بلند نظر. واژه بعد absent minded یعنی حواس پرت، فراموشکار. forgetful, single minded. به چه کسی میگیم single minded؟ thinking in a concentrated way about something and determined to achieve it. کسی که مصمم هست، دارای عزم راسخه، با اراده هست، میگیم single minded. phrasal verb to compound noun. حالا اینجا یه سری افعال عبارتی رو میبینیم phrasal verb که میتونن به صورت اسم هم بیان. مثلا ما فعل let down داریم که میتونه به صورت اسم مرکب هم بیاد و بشه let down. The course has been a real letdown. Some people have dropped out already and last night the turnout was awful. میگه این ترم یا این درس واقعا آدمو ناامید کرده یا واقعا ضد حال هست. اونجوری که فکر می‌کردیم نیست. بعضیا همین الان هم این درس رو یا این دوره رو ول کردن یا رها کردن. drop out به معنای ول کردن یا رها کردن یا ترک تحصیل کردن است. و شب گذشته the turnout was awful. turnout در دروس قبلی هم داشتیم، یعنی حضار یا کسایی که در یک جلسه، در یک کلاس، در یک مراسم حضور پیدا کنند. منظورش اینه تعداد دانشجوها، تعداد کسایی که در اون برنامه ثبت نام کرده بودن واقعا خیلی بد بود، خیلی کم بود. There could be quite a shake up at the end of the year. میگه پایان سال واقعا تغییر و تحول زیادی میتونه رخ بده. shake up به معنی تغییر و تحول است، یعنی یه سازمانی، یک سیستمی زیر و رو بشه. A car broke down on the side of the road and a lorry crashed into it. Broke down گذشته فعل break down. وقتی که همراه با واژه مثل ماشین میاد یعنی خراب شدن. میگه ماشین کنار جاده خراب شد و یک کامیون هم زد بهش. crashed into it. باش اصابت کرد. We were held up in the ensuing tailback. held up گذشته hold up. We were held up یعنی معطل شدیم. کجا؟ in the ensuing tailback. در اون راه بندونی که بعدش اتفاق افتاد. ensuing اینجا یعنی بعدش، بعد از اون اتفاق. tailback به معنی راه بندان یا ترافیک سنگین. Fortunately no one was injured but the car was a write-off. خوشبختانه کسی صدمه ندید اما ماشین کاملا داغون شده بود. write off یعنی داغون شدن، در و داغون شدن. The break up of the marriage was a real setback for Paula. اینجا break up هم در نقش اسم اومد. یکی شکست یا به هم خوردن ازدواجشون واقعا برای پولا یک پسرفت به حساب میاد. setback به معنی مانع، سد راه یا پسرفت است، چیزی که باعث میشه آدم از پیشرفت بیفته. let down رو داشتیم، a disappointment، چیزی که آدمو ناامید میکنه، ضد حال هست. After all I'd heard about the movie it turned out to be a bit of a letdown. میگه بعد از اون همه چیزایی که در مورد این فیلم شنیده بودم ولی تهش معلوم شد که واقعا یه خورده ضد حال بود، یه خورده ناامیدم کرد. اونجوری که یعنی فکر میکرد جذاب باشه نبود. Drop out, leave school, college, a course without finishing your studies. گفتیم drop out یعنی ترک تحصیل کردن، یه درسی رو، یه دوره‌ای رو وسط کار ول کردن. He dropped out of school when he was 16. وقتی 16 سالش بود ترک تحصیل کرد یا مدرسه رو ول کرد. As a high school dropout, he'll never get a decent job. این به عنوان کسی که یه دانش آموز دبیرستانی ترک تحصیل کرده است یا کسی که در دوران دبیرستان مدرسه رو ول کرده، هیچ وقت شغل درست و حسابی یا خوب گیرش نمیاد. Decent به معنی خوب، درست حسابی و شایسته است. Turn out, the number of people who are present for an event. گفتیم تعداد آدمایی که در یک جلسه مراسم
شرکت میکنن. Considering the rain, there was a good turnout. میگه با توجه به بارش باران واقعا تعداد حضار خوب بود یا آدمای زیادی اومده بودن. مثلا ممکنه یه مسابقه پخش بشه و بارون اومده باشه، اما با این حال تعداد تماشاگرای حضار زیاد باشه. میشه از چنین جمله‌ای استفاده کرد. Shake up. Large changes made in an organization to improve it. Shake up به معنای تغییر و تحول زیاد یا اساسی است. The industry is going through its largest shake-up for 40 years. بگین صنعت داره طی این 40 سال گذشته بزرگترین یا اساسی ترین تغییر و تحول رو به خودش میبینه یا بزرگترین تغییر و تحول داره در این صنعت طی 40 سال رخ میده. Technological changes have shaken up many industries. تغییرات مرتبط با فناوری خیلی از صنایع رو زیر و رو کرده یا تغییر و تحول در اونها ایجاد کرده. Break down. If a machine or vehicle breaks down, it stops working. گفتیم وقتی یه دستگاه یا خودرو خراب میشه از فعل break down استفاده کرد. Our car broke down and we had to push it off the road. ماشینمون خراب شد و مجبور بودیم که از جاده هلش بدیم کنار یا از جاده خارجش کنیم. I had to break down in the middle of the road. وسط جاده ماشینم خراب شد. Hold someone up. To delay someone or something. به معنای کسی رو معطل نگه داشتن است. کسی رو معطل کردن است. Come on, let's go. What's the hold up? یعنی بجنب، بیا بریم دیگه. برای چی معطل میکنی یا معطل چی هستی؟ Sorry to hold you up. My train was late. ببخشید که معطل شدی. قطارم کمی دیر کرده. Tailback. A line of vehicles that have stopped or are moving only very slowly. این به معنی راهبندان یا ترافیک سنگین هست. Yesterday, there was a 4-mile tailback on the main road into the city after a crash. یک روز گذشته بعد از اون تصادفی که شده بود در جاده اصلی منتهی به شهر یه راهبندون 4 مایلی به وجود اومده. Traffic tailed back for 12 miles. حالا یه زمان یه ترافیک خیلی سنگین پیش میاد و میخوایم بگیم که اندازه اون ترافیک، طول اون ترافیک چقدر. میگه ترافیک حدود 12 مایل یا ماشینا حدود 12 مایل یا به اندازه 12 مایل پشت سر هم قطار شده بودن. Write off a vehicle that is too damaged to be worth repairing. ماشینی که انقدر آسیب دیده، صدمه دیده که ارزش رو نداره آدم بخواد تعمیرش کنه. She wasn't hurt, but the car's a complete write-off. که خودش صدمه‌ای ندید، اما ماشینش واقعا یا کاملا در و داغون شد. The car was completely written off. اینجا در نقشه فعل اومد. دیگه ماشین واقعا کاملا از بین رفت، دیگه اسقاط شد.